وقتی به ظهور نزدیک بشیم شیطان عواملش رو قوی‌تر و شفافتر میفرسته سراغ مؤمنین و جوامع مؤمنین برای وسوسه. دو تا نیرو با هم میاد بالا. نیروی آقا امام زمان علیه السلام که میرسه به چی؟ میرسه به صیحه آسمانی و نیروهای شیطانی که میرسن به صیحه شیطانی. این دو تا صیحه مردم جهان رو دو صف میکنن، یعنی همه مردم جهان تو دو صف قرار میگیرن با این دو تا صیحه. یه صیحه همه مهدوی ها میرن توی جبهه، یه صیحه هم همه شیطانی ها میرن توی جبهه وای میسن و نبرد نهایی تاریخ اتفاق میفته. تو این بخش من توصیه‌ام به همه شما استغاثه است، دعا. برای همینم توصیه کردم همه بدون استثناء اون صحیفه رو داشته باشید، صحیفه جامعه رو. همه تو خونه‌هاتون، نه صحیفه معمولی ها، نه اون صحیفه جامعه که مخصوص کارهای قدرتی، کار بزرگ اقتصادی و جماعتی، سلامت و شفا و اینها، یا مسائل فکری و عقلی یا مسائل انسانی و معنوی بالا، همه چیز اونجا هست. فکرم نکنید بگید ما ایمن هستیم در امانی ما. نه، ما الان داریم میبینیم چه کسایی تو این انقلاب و تو این نظام، آدمای مقدر زحمت کشیده پیشکسوت رفتن تو جبهه دشمن. ما هر چقدر به ظهور نزدیکتر شیم، همونطور که امام صادق علیه السلام فرمود، ریزشمون بیشتره، کم میمونن برای امام زمان. با رهبری، با نظام یواش یواش فاصله میگیرن، زاویه میگیرن. دومین نکته حمله های جنها هست، حمله های جنی و انسی و سطح وسوسه های جنی و انسی چی میشه؟ بیشتر میشه. آدمایی که شما یه زمانی میدید خیلی آدمای خوبی بودن، آدمای موثری بودن، آدمای پاکی بودن، یه دفعه میبینید که الان چپه میکنن، میشینن حرفای مزخرف در مورد نظام و انقلاب و رهبری و اینا میذارن، اونم به دلایل طبیعی و نفسی. اگه تو خونه ما به مناجات، به توسل، به استغاثه تو کارمون بی توجهی بشه، کار ما گرهش طولانی میشه. این سنت خداست. سحر، شب، دعا، سجاده نشستن نداریم، دوندگیامون فقط خستمون میکنه. نتیجه که 15 سال شما میخواد زحمت بکشید بهش برسید، با دعا تو 1 سال تمام. ولی وقتی که اینو نداری، خدا تو رو واگذار میکنه به حول و قوه خودت، میگه برو حالا بدو ببینم چی کار میخوای بکنی. اما بدانید این موجودات به زمین باز خواهند گشت و باز فساد و خونریزی جهان را فرا میگیرد. کسی میآید که دریای رحمت است، منجی بشر است. پس صالحان وارث زمین خواهند شد و بهشتی برپا میکنند که در آن انسانیت به اوج شکوفایی خود میرسد.